سبحان الله سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت شما بینندگان محترم برنامه چشمه های جاری. امروز در خدمت شما هستم با مفاهیم آیات 23 و 24 سوره مبارکه ملک. در آیه اول می‌فرماید قل هو الذی انشأکم و جعل لکم السمع والابصار والافئده قلیلا ما تشکرون. یکی از نکاتی که در سوره مبارکه ملک زیاد به چشم می‌خوره این هست که خداوند قدرت خودش رو برای ما نمایان می‌فرماید. یکی از جاهایی که قدرت نمایی خداوند رو شاهد هستیم در آیه 23 و 24 هست. در آیه اول می‌فرماید اوست که شما رو ایجاد کرد. انشاء به معنی خلقت از عدم هست، یعنی شما هیچ نبودید. هل اتا علی الانسان حین من الدهر لم یکن شیئا مذکورا. میگه زمانی بود که شما اصلا هیچ بودید، چیزی نبودید تا بخواید بزرگ بشید. قل هو الذی انشأکم، خداوند شما را از هیچ آفرید. و جعل لکم السمع، برای شما گوش قرار داد یا قوای شنیدن قرار داد. والابصار، چشم و قوای دیدن. والافئده، قلب و قوای درک کردن. اگر کسی نشنود و نبیند و چیزی را نفهمد، در نظام هستی این فرد بی بهره هست. خداوند کسانی را که کافر هستند اینجور تشبیه می فرماید که صمٌ بکمٌ عمیٌ، اینا نه می شنوند نه حرف می زنند و نه می بینند. فلذا یکی از بزرگترین نعمتهای الهی بر ما همین قدرت شنیدن، قدرت دیدن و قدرت فهمیدن هست. اما خداوند گله میکنه، میفرماید قلیلا ما تشکرون، عده کمی هستن که تشکر میکنن. هر روز هزاران هزار از نعمتهای الهی رو میبینن، هزاران هزار از نعمتهای الهی رو استفاده میکنن. ما به انسان نعمت‌هایی دادیم که خودش هم از اون نعمت خبر نداره. هر روز داره از این نعمت‌ها استفاده می‌کنه اما خبر نداره. اما خداوند میگه قلیلا ما تشکرون، عده کمی شکر می‌کنن. عموماً در غفلت هستن. از نعمت آب استفاده می‌کنن، از خدا تشکر نمی‌کنن. غذا استفاده می‌کنن، از خدا تشکر نمی‌کنن. فلذا ما هر چه شکر کنیم در درگاه الهی کم شکر کردیم. یکی از مکائد شیطان این هست که در سوره مبارکه اعراف می‌فرماید ثم لا تجد اکثرهم شاکرین. خدایا من یک کاری با بنده‌های تو می‌کنم که اینها دیگه از تو تشکر نمی‌کنن. فلذا انسان‌هایی که از نعمت‌های الهی استفاده می‌کنن و شکر نمی‌کنن، اینها افرادی هستن که اسیر و گرفتار شیطان هستن. در آیه بعد می‌فرماید قل هو الذی ذرأکم فی الارض، خداوندی که شما رو در زمین خلق کرد، یعنی هم شما رو خلق کرد و هم در زمین خلق کرد تا بتونید از نعمت‌های زمین استفاده کنید. و الیه تحشرون، باز طبق آیات قبل اشاره می‌کنه که مراقبت بکنید که شما به سوی خدا محشور میشید. شما یک روزگاری باید تمامی این نعمت‌های الهی رو جواب بدید که چگونه استفاده کردید، از جوانیتون، از سرمایه‌هاتون، از عمرتون، از نعمت‌های الهی چجوری استفاده کردید. فلذا ما باید به گونه از نعمت‌های الهی و قدرت‌هایی که خداوند در اختیار ما قرار داده استفاده کنیم تا بتونیم یک زمانی پاسخگوی این سوال الهی باشیم. از خداوند متعال می‌خوایم به ما چشم حقیقت بین، گوش حقیقت شنو و قلب حقیقت فهم عنایت بکنه تا ما بتونیم در صراط مستقیم الهی قرار بگیریم. و السلام علیکم و رحمت الله. سبحان الله.
سبحان الله سبحان الله.